السلام علیکم شاگردای عزیز، امیدوار هستم خوب باشه و صحتمند باشین. فقرات کوتاه که زیاد استفاده میشن برای شما تکرار میکنم، شما اونها را بنویسید و همچنان حفظ کنید. downward downward طرف پایین. beside در کنار. beside در کنار. them با آنها. them با آنها. after all پس از همه. but مگر یا اما مانو میده. down پایین. beyond فراتر. from از. این هم فقرات کوتاه که روزمره زیاد استفاده میشه، برای شما تکرار کردم. شما این را تکرار کنید و همچنان پیش خود حفظ کنید. دوستان عزیز، چینل ما را سبسکرایب کنید و صفحه فیسبوک ما را لازم لایک کنید برای آموزش بیشتر. تشکر و خیر باشین. خداحافظ.